مرد خسیسی سگی داشت در حال احتضار و مردن. او در میان راه نشسته بود و برای سگ خود گریه میکرد. شخصی از آنجا میگذشت. از مرد پرسید چرا گریه میکنی؟ مرد گفت این سگ وفادار پیش چشمانم در حال جان دادن است. این سگ برایم شکار میکرد و شبها نگهبان من بود و دزدان را فراری میداد. آن شخص پرسید بیماری سگ چیست؟ آیا زخم دارد؟ مرد گفت نه، از گرسنگی میمیرد. او گفت صبر کن، خداوند به صابران پاداش میدهد. آن شخص یک کیسه پر در دست مرد دید. پرسید در این کیسه چه داری؟ مرد گفت نان و غذا برای خوردن. او گفت چرا به سگ نمیدهی تا از مرگ نجات پیدا کند؟ مرد با کمی مکث گفت نانها را از سگم بیشتر دوست دارم. برای نان و غذا باید پول بدهم، ولی اشک مفت و مجانی است. برای سگم هرچه بخواهد گریه میکنم. آن شخص گفت خاک بر سر تو. اشک خون دل است و به قیمت غم و غصه به آب زلال تبدیل شده. ارزش اشک از نان بیشتر است. نان از خاک است ولی اشک از خون دل. روزی مردی در حال عبور از بازار عطر فروشان بود که ناگهان روی زمین افتاد و بیهوش. مردم دور او جمع شدند و هر کس چیزی میگفت. همه برای شفای او تلاش میکرد. یکی نبضش را میگرفت، یکی دستش را میمالید، یکی شاخه گل تازه جلوی بینیش میگرفت، یکی لباسش را در میآورد تا حالش خوب شود. دیگری روی صورت مرد بیهوش گلاب میپاشید، یکی دیگر بخور و عنبر میسوزانید. اما این درمانها هیچ کمکی نکرد. همچنان مردم دور او جمع شده بودند. هر کسی چیزی میگفت. کسی دهانش را بو میکشید تا ببیند آیا مشروب خورده یا مواد مصرف کرده است. اما حال مرد بدتر و بدتر میشد و تا ظهر بیهوش بود و همه درمانده بودند. تا اینکه این خبر به خانواده‌اش رسید. آن مرد برادر عاقل و باهوشی داشت. فهمید چرا برادرش در بازار عطاران بیهوش شد. او با خود گفت درد او را میدانم. برادرم دباغ است و کارش تمیز کردن پوست حیوانات از فضولات و کثیفی است. او به بوی بد عادت دارد و لایه‌های مغزش پر از بوی سرگین و فضولات است و به بوی عطر عادت ندارد. او مقداری سرگین بدبوی سگ برداشت و در آستین خود پنهان کرد. سپس با عجله به سمت بازار آمد. مردم را کنار زد و کنار برادرش نشست و سرش را زیرکانه جلوی گوشش گذاشت، انگار که می‌خواهد رازی به برادرش بگوید تا مردم آن سرگین بدبو را نبینند. آن را جلوی دماغ برادرش گرفت، چون همان سرگین بدبو داروی مغزش بود. چند لحظه گذشت و دباغ به هوش آمد. مردم تعجب کردند و گفتند این مرد جادوگر است. در گوش مریض طلسم خواند و او را شفا داد. در روستایی کشاورزی زندگی میکرد. روزی در حال کار بر روی زمین و کشت دانه بود. یک نفر که در حال عبور از کنار مزرعه او بود گفت سلام، خدا قوت. کشاورز گفت سلامت باشید. آن شخص همانطور که در حال عبور بود گفت شریکیم. کشاورز که در دلش به او میخندید
به تمسخر و با بی‌تفاوتی گفت آره شریک. در فصل برداشت محصول که کشاورز در حال کار بود، همان شخص به نزد او آمد و گفت سهم محصول من را بده. کشاورز با تعجب گفت کدام سهم؟ شخص گفت مگر خودت نگفتی که شریک هستیم؟ کشاورز گفت خجالت بکش مرد، برو دنبال کارت. آن مرد رفت. روز بعد قاضی مرد کشاورز را احضار کرد و گفت طبق گفته خودت نصف محصول خود را باید به این مرد بدهی. قاضی گفت آیا تو نگفتی شریک؟ کشاورز گفت بله ولی. قاضی گفت ولی ندارد، خودت قبول کردی. مرد کشاورز طبق دستور قاضی نصف محصول خود را به آن مرد داد. سال بعد دوباره در زمان بذر پاشی همان مرد آمد و به مرد کشاورز گفت سلام شریک. کشاورز که خیلی عصبانی بود گفت آره تو بمیری مثل پارسال. در فصل برداشت محصول مجددا آن مرد حاضر شد و گفت سهم مرا بده. کشاورز که از سال قبل از دست مرد عصبانی بود گفت تو مثل اینکه به مفت خوری عادت داری، برو دنبال کارت. مرد رفت. روز بعد قاضی کشاورز را احضار کرد و گفت طبق گفته خودت نصف محصول را باید به این مرد بدهی. قاضی گفت طبق گفته این مرد حتی تو بمیری هم به او گفتی که مثل پارسال شریک هستی. کشاورز طبق حکم قاضی نصف محصول را به مرد داد. 1 سال بعد زمانی که کشاورز در حال کار بر روی زمین بود، چشمش به آن مرد افتاد. بلافاصله کار را رها کرد و یک دستش را روی دهان و دست دیگر را به پشت خود گذاشت و با خود گفت کافیه که یک صدا از من خارج شود، همان صدا را به عنوان سند میبرد پیش قاضی. در گذشته حاکم سنگی را در وسط راه مردم میگذاشت و خود را در جایی پنهان میکرد تا عکس العمل مردم را ببیند. عده‌ای از بازرگانان ثروتمند و خدمتگاران شاه بی تفاوت از کنار تخت سنگ میگذشتند. خیلی ها گله میکردند که اینجا چه شهری است که نظم ندارد. حاکم این شهر مردی بی‌عرضه است و با این حال کسی سنگ را از وسط راه بر نمی داشت. نزدیک غروب یکی از اهالی روستا با باری میوه و سبزی نزدیک سنگ آمد و بار را روی زمین گذاشت و با تمام تلاشش سنگ را از وسط راه برداشت و کناری گذاشت. ناگهان کیسه‌ای را زیر سنگ دید. آن را باز کرد و سکه‌های طلا و کاغذی داخل آن یافت. حاکم در آن یادداشت نوشته بود که هر بن‌بست و مانعی می‌تواند فرصتی برای تغییر زندگی انسان باشد. شخصی به مدت 2 سال بود که از یک نفر طلبکار بود. یک روز به در خانه مرد بدهکار رفت و شروع کرد به فریاد زدن که چرا طلب مرا نمی‌دهی؟ شخص بدهکار از خانه بیرون آمد و گفت چه خبره؟ چرا اینقدر سر و صدا را انداختی؟ من در این محل آبرو دارم. طلبکار گفت مرد حسابی، چرا بدهی خودت را نمی‌دهی؟ مرد بدهکار گفت اصلاً تو چقدر طلب داری؟ طلبکار گفت 72 سکه. بدهکار گفت خیلی خوب، اگر الان 50 سکه بگیری چقدر از طلبت باقی میماند؟
طلبکار گفت 22 سکه. مرد بدهکار گفت 20 سکه هم ماه دیگر میدهم. در این صورت چقدر طلب دارید؟ مرد طلبکار گفت 2 سکه. مرد بدهکار گفت مرد حسابی، برای 2 سکه اینجور آبروریزی میکنی؟ همینجا بمان، الان میروم 2 سکه‌ات را میآورم.